کج بزنیمش حمزه. بلندش کن. یه ذره عقب‌تر. حاله؟ یه ذره ببرش عقب‌تر حمزه. آره الان خوبه. اینجوری درسته. بس دیگه. دیگه نمیکشم. نه خیر. پاشو. نمیتونم. حمزه پاشو. هنوز یه عالمه کار داری. حمزه پاشو. حمزه اذیت نکن. اینجا چه خبره؟ اینجا رو شما به چه وضعی رسوندین؟ چی شده مگه؟ همه چی خیلی هم عالی شده. ولی اگه مامان ببینه پس خب ببینه دیگه لازم نیست تو آتیش بیاره معرکه بشی. بیا اینجا، بیا کمک کن. درست شد؟ اونو بذارش اونجا. حمزه برو دیگه. حمزه همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.